جنگنده‌های مخفی روسیه یکی از مهمترین دستاوردهای صنعت نظامی این کشور محسوب می‌شوند که برای برتری هوایی و مقابله با تهدیدات پیشرفته طراحی شده‌اند. روسیه از دهه‌ها قبل تلاش کرده تا در رقابت با ایالات متحده و سایر قدرت‌های نظامی جنگنده‌هایی با قابلیت پنهانکاری بالا توسعه دهد. اولین تلاش‌های روسیه در زمینه طراحی جنگنده‌های مخفی به دوران جنگ سرد باز می‌گردد، زمانی که اتحاد جماهیر شوروی متوجه شد که آمریکا پروژه‌هایی مانند F-117 و بعداً F-22 را توسعه داده است. در آن زمان شوروی نیز تحقیقاتی برای ساخت جنگنده‌های رادارگریز آغاز کرد که نتیجه آن پروژه‌هایی مانند مگ 144 بود، اما با فروپاشی شوروی این پروژه ها متوقف شدند و روسیه در دهه 2000 برنامه جدیدی را آغاز کرد که به توسعه جنگنده نسل پنجم سوخو 57 منجر شد. این جنگنده دارای ویژگی‌های مانند سطح مقطع راداری پایین، موتورهای قدرتمند، مانورپذیری بالا و سامانه‌های جنگ الکترونیک پیشرفته است. یکی دیگر از پروژه‌های مهم روسیه سوخو 75 است که در نمایشگاه هوایی ماکس 2021 معرفی شد. این جنگنده تک موتور شباهت زیادی به F-35 دارد و با هزینه کمتر طراحی شده است. ویژگی‌های کلیدی سوخو 75 شامل طراحی اقتصادی، توانایی حمل تسلیحات پیشرفته، قابلیت پنهانکاری بهینه و استفاده از هوش مصنوعی برای کمک به خلبان است. علاوه بر جنگنده‌های نسل پنجم، روسیه برنامه‌هایی برای توسعه جنگنده‌های نسل ششم نیز دارد که احتمالاً بدون سرنشین خواهند بود و از سلاح‌های لیزری و فناوری‌های هوش مصنوعی استفاده خواهند کرد. ویژگی‌های احتمالی جنگنده‌های نسل ششم روسیه شامل پرواز مافوق صوت پایدار، هوش مصنوعی کاملاً خودکار، قابلیت ادغام با پهپادهای رزمی و استفاده از سلاح‌های انرژی محور مانند لیزرها و سامانه‌های جنگ الکترونیک پیشرفته است. برخلاف آمریکا که بر فناوری‌های شبکه محور و برتری اطلاعاتی تکیه دارد، روسیه بیشتر بر مانورپذیری، سلاح‌های قدرتمند و جنگ الکترونیک تمرکز کرده است. این راهبرد باعث شده است که جنگنده‌های روسی در نبردهای واقعی عملکرد فوق‌العاده‌ای داشته باشند. یکی از بزرگترین تهدیدهایی که جنگنده‌های مخفی روسیه ایجاد می‌کنند، توانایی ادغام آنها با سامانه‌های پدافندی مانند اس-500 است که می‌تواند برتری هوایی کشورهای غربی را به چالش بکشد. آینده جنگ‌های هوایی به سمت استفاده گسترده از هوش مصنوعی، سلاح‌های هایپرسونیک و جنگ الکترونیک حرکت می‌کند و روسیه قصد دارد در این رقابت باقی بماند. جنگنده‌های مخفی روسیه نه تنها یک تهدید برای غرب، بلکه عاملی تعیین کننده در جنگ‌های آینده خواهند بود. توانایی پنهانکاری، هماهنگی با پهپادها و تسلیحات فوق پیشرفته این جنگنده‌ها را به کابوسی برای هر دشمنی تبدیل کرده‌اند. روسیه نشان داده است که در زمینه طراحی و توسعه جنگنده‌های مخفی حرف‌های زیادی برای گفتن دارد. از سوخو 57 گرفته تا سوخو 75 و جنگنده‌های نسل ششم، آینده همه نشان از راهبردی دارند که هدف آنها تسلط بر نبردهای هوایی قرن 21 است. این جنگنده‌ها در کنار سامانه‌های پیشرفته‌ای مانند اس-500 و پهپادهای تهاجمی می‌توانند معادلات جنگ‌های مدرن را تغییر دهند. شاید در آینده‌ای نه چندان دور شاهد پرواز این جنگنده‌های نامرئی در آسمان باشیم، جایی که قدرت واقعی نه در تعداد هواپیماها بلکه در توانایی پنهان ماندن و غافلگیر کردن دشمن نهفته است. جنگنده‌های پنهانکار روسیه با فناوری‌های مانند مواد جاذب امواج راداری، طراحی خاص بدنه و سیستم‌های جنگ الکترونیک پیشرفته، امکان اجرای عملیات در عمیق‌ترین نقاط دشمن را بدون شناسایی فراهم می‌کنند. سوخو 57 اولین جنگنده نسل پنجم روسیه دارای موتورهایی است که به آن امکان انجام مانورهای فراتر از حد معمول را می‌دهد.
و با بهره‌گیری از سیستم‌های جنگ الکترونیک می‌تواند امواج راداری دشمن را مختل کند. همچنین این جنگنده قادر به حمل موشک‌های دوربرد و بمب‌های هدایت شونده در داخل محفظه داخلی خود است تا سطح مقطع راداری آن کاهش یابد. جنگنده سوخو 75 با طراحی اقتصادی خود به عنوان گزینه‌ای مقرون به صرفه برای کشورهایی که به دنبال یک جنگنده نسل پنجم هستند مطرح شده و دارای برد عملیاتی بالا، هوش مصنوعی پیشرفته و سیستم‌های پیشرفته جنگ الکترونیک است. روسیه همچنین برنامه‌های گسترده‌ای برای توسعه جنگنده‌های نسل ششم دارد که انتظار می‌رود بدون سرنشین باشند و از هوش مصنوعی برای اجرای مأموریت‌های خود استفاده کنند. ویژگی‌های احتمالی این جنگنده‌ها شامل پرواز مافوق صوت پایدار، سلاح‌های لیزری، قابلیت هماهنگی با پهپادهای تهاجمی و جنگ الکترونیک پیشرفته است. این جنگنده‌ها می‌توانند بدون نیاز به هدایت مستقیم انسانی، عملیات‌های پیچیده‌ای را به صورت خودکار انجام دهند. یکی از مهمترین تهدیداتی که جنگنده‌های مخفی روسیه ایجاد می‌کنند، توانایی ادغام آنها با سامانه‌های پدافندی مانند اس-500 است که قادر به شناسایی و هدفگیری هواپیماهای دشمن از فاصله بسیار دور است. این ترکیب باعث می شود که هر گونه عملیات هوایی علیه روسیه با چالش‌های بزرگی مواجه شود. روسیه برخلاف ایالات متحده که بر فناوری‌های شبکه محور و اطلاعاتی تمرکز دارد، بیشتر بر قابلیت‌های مانورپذیری و قدرت تسلیحاتی تمرکز کرده است. این راهبرد موجب شده است که جنگنده‌های روسی در درگیری‌های هوایی عملکرد بالایی داشته باشند و در بسیاری از موارد بتوانند برتری عملیاتی را حفظ کنند. جنگنده‌های مخفی روسیه با توجه به توانایی‌های پیشرفته خود می‌توانند نقشی تعیین کننده در نبردهای آینده ایفا کنند. توانایی این جنگنده‌ها در اجرای حملات ناگهانی، فرار از سیستم‌های دفاعی دشمن و استفاده از تسلیحات هوشمند موجب شده که به یکی از بزرگترین تهدیدها برای نیروهای غربی تبدیل شود. در آینده نزدیک روسیه قصد دارد با توسعه فناوری‌های جدید مانند هوش مصنوعی پیشرفته، سامانه‌های جنگ الکترونیک هوشمند و تسلیحات لیزری برتری خود را در حوزه هوایی حفظ کند. با توجه به پیشرفت‌های سریع در حوزه فناوری‌های نظامی آینده، جنگ‌های هوایی به طور فزاینده‌ای به سمت استفاده از جنگنده‌های پنهانکار، سلاح‌های انرژی محور و هوش مصنوعی حرکت می‌کند و روسیه نیز در این مسیر گام‌های بلندی برداشته است. جنگنده‌های مخفی روسیه مانند سوخو 57 و سوخو 75 نشان دهنده عزم این کشور برای باقی ماندن در رقابت تسلیحاتی هوایی هستند. این جنگنده‌ها در کنار فناوری‌های پیشرفته نقش تعیین کننده‌ای در جنگ‌های آینده ایفا خواهند کرد. اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.